سلام دوستان، شاهین خالدی هستم و خوشحالم که در خدمتتونم. ممنون از اینکه تریلیست دیجیتال رو دنبال میکنید. خب دیگه تا الان تونستیم که قسمت‌های مختلفی که توی موضوع انیمیشنمون برامون مهم هستش رو بیایم با هم پرنتش بکنیم و بعد وارد فضای ریگ بشیم که بتونیم انیمیت رو راحت‌تر کنیم. یه توضیح کوچیک اگه بخوام بدم، ببینید سیستم ریگینگ یکم قضیهش بزرگه. ریگینگ رو همیشه با کاراکتر میشناسن، به خاطر اینکه یه استخوان‌بندی رو در کاراکتر ایجاد میکنن و اون استخوان‌بندیه متصل به بدن کاراکتر میشه و با جابجایی اون استخونه اون مدل بدن هم جابجا میشه. این یه لباسی میمونه که روی چوب رختی میذارید، چوب رختی که این ور میکنید اون لباس باش جابجا میشه. خب حالا برای اینکه بتونیم اون استخوان‌هایی که داخل بدن هستش رو راحت‌تر کنترل بکنیمشون، یه سری کنترلر با یه سری در واقع شکل‌های خاصی درست میشه که عملاً دسترسی رو راحت‌تر میکنه و راحت‌تر میشه آبجکت رو انیمیت کردش. حالا وقتی که وارد فضای آبجکت میشیم، استفاده از استخوان‌بندی در واقع خیلی خیلی کاهش پیدا میکنه مگر در موارد خاص و بیشتر برای کنترل قسمت‌های مختلف اون آبجکت، برای اینکه انیمیت ساده تر بشه، از در واقع ریگ کنترلرایی با شکل‌های هندسی مختلفی استفاده میشه. توی ماشین هم دقیقاً همینه، یعنی هر جا تو اینترنت هم سرچ بکنید مثلا کار ریگینگ، ببینید که یه سری شکل دور و بر این ماشینه، مثل دایره و نمیدونم فلش و اینجور چیزا که یه کارایی انجام میده. این کاریه که میخوایم تو این ویدیو انجام بدیم و روی چرخا هم میخوام کار بکنم. اما قبلش این موضوع که هستش و خیلی هم مهمه اینی که یه وقتی امکان داره شما توی پرنت کردن یه خطایی داشته باشید، خب، و میخواید اون رو اصلاح بکنید و خیلی هم مثلا اون قطعی که برداشتید، در واقع اون قسمتی که سیستم پرنتینگ رو روش پیاده کردید قطعات خیلی خیلی زیادی بودن و این میتونه دردسر بشه. من قبلا سیستم آن پرنت رو بهتون گفته بودم، ولی اینی که توی یه پروژه بیاید تجربهش بکنید قصهش خیلی فرق داره. من از اول همه این قطعات رو اومدم روی رینگ پرنت کردم. خب به خاطر اینه که اگر که این مثلا بیادش حوله یه محوری بچرخه همه با هم جابجا بشه. خب از اول من این سیستم رو با یه خطایی پرنت کردم و میخواستم این سیستم آن پرنت رو بگم که حالا یکی از دوستان به خاطر دقت نظری که داشتن اون ایراد رو گفته بودن توی کامنت ها که حالا تو برنامه منم بودش که در واقع میخواستم اون ایراد رو بهتون یاد بدم. اگه با ایراد کار کردید چجوری بیاد این کار پروسه ترابل شوتینگ رو روش انجام بدید و رفع بکنید. قصه چیه؟ ببینید اگر برید توی اینترنت بزنید و توی مالا نگاه بکنید، ماشین ها زمانی که چرخشون میچرخه در اکثرشون و تمامشون این قسمت نگهدارنده‌ای که لنت های ترمز داخلش هستن همیشه فیکسه، یعنی رینگ و لاستیک و اینا میچرخه ولی این همیشه وایساده ثابت. از طرفی توی خیلی از خودروهای اسپورت هم این قسمت لوگوشون هم باز اگه چرخ به چرخه همیشه ثابته. مثلا برید رویس رویس رو نگاه بکنید، همیشه اون دو تا کلمه آر که تو هم دیگه هست فیکسه. خب حالا ما این رو اومدیم و اصلا به اشتباه همه رو برداشتیم پرنت کردیم به این لاستیک، به این رینگه. این هم هر جا میره میبینید که هم کلمه GT4 داره میچرخه هم داره پورشه میچرخه. اینو میخوایم بیایم دیسلکت بکنیم و یه برنامه جدید در واقع آن پرنت بکنیم و یه برنامه جدیدی براش بچینیم. روالش خیلی ساده است. ببینید اون آبجکتی که میخواید، برام دیگه تو قسمت سالید، این آبجکت رو انتخاب میکنید و میدونید که به این وصله. پس اول این با شیفت خود رینگ، حالا آلت و پی رو میزنم، کلیر پرنت رو اگر بزنید اگر که فریز نشده باشه جابجا میشن. ما معمولا کلیر پرنت اند کیپ ترانسفورمیشن که موقعیت فعلیش رو حفظ بکنیم. الان نگاه کنید من اگه اینو بچرخونم اون دیگه ثابت شد، بقیه سر جاشون دارن میرن ولی اون ثابته. حالا این هم باز نگه میدارم همین کلمه GT4 رو چون میدونیم که به رینگ وصل شده. آلت پی رو میزنیم و clear and keep transformation. الان نگاه بکنید این دوتا از برنامه خارج شدن، ولی حواسمون باشه اگه جابجا بشن اونا دیگه همونجوری موندن یه چیزی بس نیستن دیگه، کاملا مستقل شدن که اینو بعدن جور دیگری
حلش میکنیم. پس این میشه روال آن پرنت کردن. وقتی که آبجکت های مقدار کامپلکس میشن شما به این روال میتونید اینا رو درست بکنید. حالا بیام این طرفی هم سریع انجامش بدم. این رو میگیرم، رینگم میگیرم، آلت و پی دومی، اینو میگیریم، رینگم میگیریم، آلت و پی دومی. یه تست بزنید خیالتون راحت بشه. حالا میام اینجا توی این قسمت، خب این نگهدارنده های لنت های BSA دقیقا مثل جلویی هن. همه تو قسمت پشت قرار دارن و لاک میشن. حالا توی چیزها میتونه متفاوت باشه، یعنی همیشه اینطور نیستش. مثلا خیلی هاشون هستن که کاملا ریورسن، یعنی اگر اینجا وایساده این نگهدارنده هم اینجا وای میسه، دقیقا مشابه این نیستش و ما تو این ماشین میخوایم این رو اینجا نگه داریم. اما این صافه مثل جلویه، نباید اینطوری زاویه داشته باشه. خب من اگر این رو یه مقداری بچرخونم، این رو بزنم که ببینیمش. ببینید من اگر این رو بخوام حول همین محور X بچرخونم تا صافش بکنم، تقریبا حالا 15 درجه هم به نظرم یه ذره بیزنس. یه جای اینجاها اگه فرض بگیریم، اینجا موقعیتی که باید باشه. حالا یه مشکلی که پیش اومده اینه که کلمه GT4 دیگه 90 درجه نیستش. حالا تو این یکی ها قشنگ فیکسه ها. خب اینو چیکار کنیم؟ ببینید شما میتونید انتخاب بکنیدش. این خودش یه آبجکت مستقله دیگه و بهش بگید آقا پیوتش مرکز باشه و حول اون مرکز بیاید اینو تنظیمش بکنید. خب ببینید پس اینها با همدیگه در واقع روتیشن دارن، ولی تک به تک که دیگه قابل کنترل هستش همه چیزشون. پس دوباره اینو میگیرم، اینم میگیرم، یه دونه در واقع آلت و پی clear and keep transformation و اینم بگیرم، دوباره همون کار تکرار میکنم. پس اتفاق عقب لاستیکای جلو روی لاستیکای عقب هم افتاده. خب همین حرکت رو اینجا هم بزنیم، فقط این تقریبا 13 و خورده ای بود. برای اینکه دقیق در بیاد این عدد رو کپی میکنم، اینم انتخابش میکنم، همون عدد رو به اینجا هم میدم. حالا جالبه اینا روتیشن هاشون هم خیلی با هم همخون نیست، پس میبرم تو حالت ترانسپرنت تا این دوتا رو با هم هماهنگشون بکنم. ببینید میام و این دقیقا داره نشون میده که این لاستیک ها در یه موقعیت ثابت نیستن و یادتون باشه ما این موزل رو سری پیش داشتیم که الان دیگه کامل اینا روی یه موقعیت هستن. فقط یه چیزی رو من چک کنم، R رو محور X ها باید با این هماهنگش بکنیم، G رو زدا. این تیکش ذره مهمه دیگه که بهتون گفته بودم. خوبه یک ذره میچرخونم، میارم اینجاها. تمام. دوباره این کلمه رو سلکت میکنم، اوریجین رو میندازم رو جیومتری حول این محور. اینم تموم شد. حالا اینو میگیرم نسبت به این Alt و P Clear and Keep، اینو میگیریم، اینم میگیریم با Shift Alt و P Clear and Keep Transformation. تستتون رو بزنید. پس با هم دیگه تونستیم اون ایراده که بودش رو رفعش بکنیم. حالا دیگه باید بریم سراغ قسمت های بعدیش. خب حالا من اگر بخوام اینها رو یه مرحله جدید دیگه، اگه بخوام اینها رو شروع کنیم ستکی زدم، ببینید اینها باید فریز شده باشن و روی موقعیت های 0 و 0 خودشون باشن. خب پس میدونیم که باید کنترل A رو بزنیم و All Transforms مثلا بیادش اینا رو فریز بکنه. اما مشکلی که هست اینه که پیوت میره روی اوریجین قرار میگیره. خب و من اگر این رو بزنم، البته که بگم اینا مثلا باید فریز بشن، کنترل A رو میگیرم، اینو فریز میکنم، اینم فریز میکنم، اینا همه الان تو موقعیت های 0 و 0 هستن. اگر دست بهشون بخوره جابجا بشن، ریست کنید برمیگرده سر جاشون. دیگه اون اجزای داخلی برامون مهم نیست چون که اونا همه به این بستن. طبیعتا ببینید وقتی اینو فریز کردم همه اونام فریز میشه. ولی مشکلی که داریم اینه که پیوتمون رفته اینجا و این پیوت ها در واقع باید مثلا پیوت این که دقیقاً باید سنترش باشه، یعنی کیو رو میگیرم اوریجینو که بزنم این برمیگرده سر جاش. خب
یه کاری که میتونیم بکنیم کنترل A اگه بزنم، اگر مثلا بیام بگم location to deltas، یعنی که تو همین موقعیتی که هست این 0 میشه و حالا روتیت رو میزنم حول محور X داره میچرخه. پس این یه روش ساده تریه که بهش میگید آقا بدون اینکه اوریجین رو جابجا بکن یا لوکیشنشون رو در واقع اوریجین مرکزش یا هر جایی که من میگم مثلا باشه، ولی در واقع موقع فریز شدن تو محل همون اوریجین پیوت پوینت این مشکل حل خواهد شد. اینم از این لوکیشن تو دلتاز این الان اوکی شد. خب و این داره میچرخه، همه چیزم مرتبه و اینها هم همشون فریز شد. خب حالا همین کار رو سریع رو این یکی هم انجام بدم. ببینید میام هر سه قسمت اصلی رو انتخاب میکنم، اوریجین تو جیومتری رو میزنم، حالا کنترل A لوکیشن، حالا اگر لوکیشن تو دلتاز رو بزنید یعنی موقعیتش رو فیکس میکنه. حالا اگر روتیشن یا اسکیلش مشکل داشته باشه اونا رو میزنید، یا مثل بالای آل ترانسفورمز تو دلتاز یعنی همه چیز X و Y و Z همه رو با هم دیگه بیا و فریز کن. که حالا ما اینجا در واقع اینو قبلا چون کارشو کرده بودیم فقط لوکیشن الان یه دستی خورده دیگه، پس اینا الان همه فریز شدن. سریع دوباره اینا رو میگیرم، اینم میگیرم، اوریجینشون رو میندازم مرکزشون، کنترل A و لوکیشن تو دلتاز، ببینید همه چی مرتبه. برگردیم عقب. اینم پس برای اون زمانهایی که حالا به هر دلیل یک خطایی میتونه اتفاق بیفته توی سیستم پرنتینگمون دیگه، میتونیم با این حلش بکنیم. لوکیشن تو دلتاز. خب اینجا یه مشکلی داریم، اینجا الان روتیشنش دست خورده میبینید. پس میام اینجا میگم آقا روتیشن اینو فریزش کن دیگه، به پیوت پوینتش که کاری نداریم که، با روتیشنه کار داریم. پس روتیشنش رو فریز میکنم، به این یکی میگم روتیشن فریز. تمام. یه دونه هست انسان این مشکل داشت، کلمه جی رو یکم بچرخونم، اینم باز میگم آقا شما روتیشن فریز باشه، جزئیات داخلش اصلا اهمیتی نداره، موضوع خود قطعات اصلی هستن. پس اینم تموم شد و الان اینا کارشون تموم شده است، آماده اینن که کنترلرها رو روشون بذاریم و شروع کنیم همه چیزش رو تنظیم کردن برای اینکه بشه ستکی زد. و برنامه‌مون هم روی این جلسه روی 4 تا چرخ بوده، پس بریم و این کار رو شروع کنیم. خب من الان اگه بخوام اینا رو انیمیت بکنم میام این رینگ رو انتخاب میکنم، بعد میگم آقا فریم فلان مثلا توی این موقعیت ستکی بخور، مثلا در فلان فریم هم 360 درجه بچرخ ستکی بخور. خب اگه وسط کار چون این کامپلکسه یه عالمه آبجکت بهش وصله یه جاش خطا بشه دیگه پیدا کردن و اصلاح اینا فاجعه است. پس ما میایم از یک شکلی استفاده میکنیم و همه اینا رو اون شکل انجام میدیم و اینا تابع اون شکل میشن که اگر یه مشکلی پیش اومد با یه آبجکت دیگه درگیریم، یا پاکش میکنیم از نو یا همه چیز رو ریست میکنیم از نو. این اصلا اون هدف استفاده از کنترل ریگ ها هستش. خب این کنترل ریگ ها میتونن هر شیپی باشن که اینجاها وجود داره، اما ما معمولا از کروا استفاده میکنیم چون کروا رندر نمیشن توی فاینال رندرمون. خب میام اینجا یه دونه، حالا فرقی نمیکنه چه از این چه مش سیرکل فرقی نمیکنه، اینا گفتشون یه سیستمن. اگر که اینو در واقع از این سیرکل استفاده بکنید اینا اصلا رندر نخواهند شد، حالا چه از این چه از اون هیچ تفاوتی نداره. من یه سیرکل میندازم، این سیرکل است، اینه. خب به این سیرکل میخوام بگم آقا شما کنترل کننده مثلا هر چرخ به صورت مستقل هستید. اگر این انتخاب بکنم یه سنتری داره دیگه، با شیفت و اس میگم کرسر تو سلکتد و بعد این دایره رو انتخاب میکنم. اولا که باید 90 درجه باشه که رو به رو ببینیمش و بعد با شیفت و اس بهش میگم سلکشن تو کرسر. الان خیالم راحته که این دوتا کاملا در یک مرکز هستن. حالا اسکیلش رو یه ذره کوچیک میکنم، مثلا حالا به اندازه قطر چرخی همچین چیزی، خیلی سخت نگیریم و حتما یه ذره بیاریمش جلو که اگه خودشو بیاری دوباره باید اوریجینشو بندازید رو 3D کرسر. یعنی الان مثلا من باید شیفت و اس رو بزنم، بعد بیام اینجا توی آبجکت برم توی ست اوریجین بگم آقا اوریجین تو 3D کرسر.
یه راه ساده تر هم داره، این راه هم انجام بدید مشکل نداره، ولی یه راه دیگه هم بهتون بگم. تب بزنید بیاید سراغ ورتکساش رو سلکت بکنید، تو اون محور بیاریدش به سمت جلو. اینجوری اوریجینش سر جای اصلی خودش میمونه. حالا چه این را چه اون را خیلی در واقع دیگه توی کارامون تفاوتی نداره. فقط دقت بکنید این الان کرو هستش، خب که اینها هندلایی هستش که باهاش شیپر رو میتونید دستکاری بکنید که اصلا برامون مهم نیست. ما فقط میخواستیم از کرو استفاده بکنیم که اون مشکل چیز برامون پیش نیادش، بحث این که تو رندر دیده بشه. حالا یه مشکلی داریم که بیایم و اونو حلش بکنیم، اونم اینه که رنگش مشکیه و اصلا اینو نمیشه دید، خودش دردسره. اگه بریم تو ادیت، بریم توی پریفرنسز و بیایم توی این قسمت themes 3D viewport رو بزنیم، اولیه که نوشته وایر رنگ این هاست و رنگ شبکه وایر فریم آبجکتامه. اگر انتخابش بکنم مثلا بیام روی یه رنگی بذارمش مثل زرد، آبی، فلان، فرقی نمیکنه. شما عملا رنگ اینا رو دارید تغییر میدید. فقط حواستون باشه که اگر توی وایر فریم بیاید کل شبکه وایر فریمتون اینطوری شده که حالا خیلی اهمیتی نداره، مهم اینه که من اینو بتونم اینجا ببینمش. پس به همین راحتی تونستیم این آبجکت رو، در واقع این کربمون رو مرکز این آبجکت قرار بدیم. حالا اگه ازش یه داپلیکیت بگیرم و با شیفت رینگر انتخاب بکنم، اگه بیایم مثلا شیفت و اس رو بزنیم به سلکشن تو اکتیو، دقیقاً میره میفته مرکز اون آبجکت. چرا؟ چون رینگ من اوریجینش مرکزه و اوریجین اینم مرکزه، پس اوریجین این رو برده روی تارگتم قرار داده. دوباره یه دونه کپی ازش میگیرم، این یکی هم انتخاب میکنم، Shift و S Selection to Active. حالا مشکل اینجاست که رفته اون پشت، به خاطر اینکه داره موقعیت اون رو تبعیت میکنه دیگه. حالا خیلی هم مهم نیست. من اون کرو انتخاب کردم، کرو میارم بیرون نماشش. خب اینم از این. حالا این داره میگه آقا ماها در یک موقعیت نیستیم از کنار که نگاه میکنیم. میگم خب ایرادی نداره، من شما رو میگیرم G روی این محور میارم عقب و الان دقیقا همتون روی یه محوری فیکس شدید. دوباره اینا رو میگیرم G روی محور میارمش عقب‌تر و اوریجینش هم حالا ایرادی نداره دیگه. میگم اوریجین اینو بگیرم، بعد اوریجین کرسر تو سلکتد و اوریجین اینم بره بیفته روی 3D کرسرم. خب یه دونه داپلیکیت از این بگیریم، اینم انتخاب میکنم Shift و S Selection to Active. این میشه روالشون که بتونیم اینا رو کامل، اینم الاینش کنم، بتونیم اینها رو نسبت به مرکزهاشون اوکیشون بکنیم. خب حالا اگه کنترل رو بگیرم و بیام مثلا آل ترانسفورمز رو بزنم، اوریجینه جابجا میشه. میتونم بیام بگم آقا کنترل A و در واقع روتیشنش فریز بشه، از این طرف هم لوکیشنش هم نسبت به دلتا، لوکیشن دلتا، اینم روتیشنش، لوکیشن همونجا که اوریجین دست نخوره. اینم از اینو، اینم از این. اینا هم همه فریز شدن توی موقعیت های خودشون و دیگه این تیکه کار رو هم تونستیم جمعش بکنیم. خب میخوام آخرین بخش این ویدیومون رو انجام بدم. ببینید این چرخ ها 3 تا فانکشن دارن. یکی اینی که به صورت 360 بچرخن وقتی دارن راه میرن با اون شرایط که این دوتا فیکس باشن. یکی اینی که امکان داره توی دست انداز بیفتن و این مثلا لاستیکا بخوان یه بالا پایینی برن، مثلا اینجوری تو دست انداز بیفتن یا همچین حالتی. و یکی دیگه هم اینی که اینها موقعی که فرمون داره میچرخه به سمت چپ یا به سمت راست باید، این یکی مخصوص چرخه جلو دیگه به عقبی ها مربوط نمیشه، بتونن تا یه بازه حرکتی جابجا بشن.
این سه تا کاری که رو چرخ انجام میشه. من میخوام الان فقط قسمت 360 رو انجام بدم، چون اون دوتای دیگه یه ذره نکات ریز خودشونو دارن، اونا رو تو ویدیو بعدی انجام میدم. فعلا بیایم تمرکزمون رو بذاریم روی این که چطور میشه این رو یه حرکتی کرد که به صورت 360 بتونه بچرخه زمانی که داریم حرکت میکنیم. خب بریم این کار رو انجام بدیم. اگر بیام اینجا این لیاتم رو درست بکنم، اینم برش داریم. خیلی میخوام این کار رو با کانسترینایی که این همه روش وقت گذاشتیم انجام بدم. میخوام بگم آقا این اگر به سمت جلو رفت، اون هم مثلا 360 بر خودش بچرخه. خب داریم میگیم بره جلو و بچرخه، یعنی لوکیشن و روتیشن. یعنی اینکه تنها کانسترینی که این کار رو انجام میده کانسترین ترانسفورمیشن اگر بزنم همه چی حل میشه. حالا میام با این کالر پیکره کروم رو انتخاب میکنم، بیزیر سیرکل. بعد گفتیم اگه اکستراپولیت رو بزنید، یعنی این که تا بی نهایت وقتی این حرکت میکنه اون فانکشن عمل کنه. گفتیم حتما اینا رو بذاریم روی لوکال اسپیس که بر اساس اوریجینال لوکال اسپیس همه چیزو بخونه. حالا میمونه اینجا که آقا چی رو به چی بس کن. میخوام بگم لوکیشن تارگتم جا به جا شد، رفرنسم روتیت بشود. خب اینم پس لوکیشن روتیشن. حالا یه مشکلی که همه دارن اینه که آقا من چه میدونم این چقدر بیاد جلو که این یه دور کامل بزنه. ما یه حرکتی میکنیم، میگیم قطر دایره رو که اینجا توی دایمنشن هست کپی کنید و بعد این قراره حول این محور جابجا بشه دیگه، یعنی محور وای. میام توی وای مینویسم پای ستاره که در واقع میشه پای تایم و اون عدد رو کپی میکنم، امش رو پاک میکنم، اینتر میزنم و یه عدد نوشت 1.86 متر. یعنی میگه توی هر 1 متر و 86 سانتی، اینجوری بگم، میگه هر 186 سانتی متر که بیاد جلو یک دور کامل بزنه. خب این خیلی کارتون رو راه میندازه هر جا که نمیدونستید. اگه قطر این بزرگتر باشه، مثلا لاستیک این مگاتراکا باشه که تو معدن کار میکنه، مثلا امکان داره از این سر تا اون سرش 9 متر باشه، مثلا میگم نمیدونم یه عددی اینجا هست. با این سیستمی که گفتم ببینید پای اون تایم که میزنیم، ستاره که میزنیم تایم، یعنی اینکه دورشو و سایکلشو خودت محاسبه بکن. پای رو که میزنید به این معنیه که این سیرکل دایمتر یا این قطر دایره رو محاسبه کن. پس پای ستاره فلان عدد به این معنیه که در واقع بیاد این قطر رو ضرب در این عدد بکن، ببین که چند متر در طول حرکت بکنه، بعد یک دور کامل این قطر دایره برای خودش بچرخه. این قصه که خیلی خیلی به درتون میخوره. هر جا خواستید از این کار رو بکنید از این فرمول استفاده بکنید، واقعا کار رو بندازه. خب پس اینو یاد گرفتیم، الان متراژه در اومده. حالا میخوام بهش بگم که حول محور ایکسم، محور قرمز شما هر 1.86 که رفتی جلو 360 درجه بچرخ. خب الان اگه جابجاش بکنم عملا روی وای که بره جلو ما هیچ چیزی رو نمیبینیم. چرا؟ چون که باید بیایید اینجا و بهش بگید تابع محور وای در واقع تارگت هم بشو. الان نگاه بکنید این رو اگه به جلو بیارم لاستیک هم داره در جای خودش میچرخه. پس اینو داشته باشیم. حالا اینجا یه مشکلی داریم. مشکل اینه که وقتی داره، یعنی یکی دو تا مشکل داریم، 3 تا مشکل اول این داره به جلو میره، رینگ داره برعکس میچرخه. خب اگه بیام اینجا این 1.86 رو منفی کنم، مشکل اول قاعدتا حل میشه، تموم شد. پس هر وقت جلو میره. مشکل دوم اینه که این همیشه باید همراه با رینگه باشه. نمیشه که یکی این سر کوچه یکی اون سر کوچه. پس رینگو میگیرم، اینم میگیرم، کنترل پی رو میزنم، object keep transform، یعنی که این بهش پرنت بشه ولی موقعیت رینگ و هر چیزی بهش وصله سر جاش بمونه. خب الان نگاه بکنید اگر اینو انتخابش بکنم و به سمت جلو برم، یه همه چی اوکیه و با جابجایی این اون به راحتی
داره حرکت خودشو انجام میده. حالا اومدم لوکیشنش رو بر اساس دلتا فریز کردم، چون عدد رو نگاه کنید. خب من الان صفرش میشه 1.0.826. خب این که نمیشه ستکی زدش که. ولی اگر بیام اینجا فریزش بکنم بر اساس دلتایی که داره، خب میتونم بگم آقا فریم مثلا صفر روتیشن صفر باشه، حالا فریم فلان روتیشن چی باشه و اینو فقط روتیشن نه موقعیتت، مثلا فریم صفر در این موقعیت باش، فریم 100 در فلان موقعیت. وقتی ست که میزنم این مسیر رو میره، اون چرخم حالا بر اساس تایم فریمی که من دارم میتونه حرکت بکنه. پس عالی شد دیگه. موضوع دوم اینه که وقتی چرخ میره قرار اونها باش راه برن دیگه. پس اونم ساده است. اینو میگیرم به این دایره سلکت میکنم و میگم کنترل پی object keep transform. اینم میگیرم به این دایره کنترل پی object keep transform. خب اگه اینو بگیریم و بریم جلو، الان درست شد. این که فیکسه، GT4 فیکسه و رینگه که داره حول اینا میچرخه. یعنی به همین راحتی شیکی به کمک یک کانسترین شما تونستید اینا رو ردیفشون بکنید. خیلی ساده، خیلی ساده است. فقط باید درک بکنیم قضیه رو. خب حالا همین کار رو باید رو یکی ها انجام بدیم. کانسترین ها رو نمیتونیم کپی کنیم از یه چیزی به یه چیز دیگه، یه ذره باهاش مشکل داریم. پس بیایم همون کار رو انجام بدیم. اینو انتخاب میکنم، میام اینجا و ترانسفورمیشن رو میزنم، سریع اینو انتخابش میکنم، بعد میام بهش میگم لوکال باشه اکستراپولیت هم براش بزنیم و میام این طرف. عدد رو دیگه داریم دیگه، منفی 1.86، یعنی اون پای تایم دایمتر اصلا دیگه لازم نیست بزنید. عدد رو بلدید. روتیشن هم میدونم، محور هم میدونم، 360 هم که میدونم. حالا به این معنیه که آقا برو جلو و همه چی ردیف بشه. حالا این رو میگیرم به این کنترل پی پرنت میکنم، اینو میگیرم ABS رو بهش پرنت میکنم، این قسمت هم میگیرم بهش پرنت میکنم. حالا اگر اینو جابجا بکنیم اینم انجام شد و اینجا هم صفره. یعنی چیزی که برامون مهمه اینه که حالا بیاید فرض بگیرید جفتش رو با هم بگیریم و ببریم جلو به همین راحتی، یعنی به همین سرعت تکرار میشه. یه سریا میخوان مثلا اونو حتما بیان کپیش کنن. آقا خیلی هم مهم نیست، خودتون اذیت نکنید، سریع بزنید کار تمام بشه. مگه چقدر تایم بردش؟ زیر 1 دقیقه شد. بزنیم دایره رو سلکتش کنیم، اکستراپولیت، لوکال عددشو دارم، منفی 1.86، روتیشن تابع محور وای رفرنسمون باشه و 360 درجه بچرخه. دوباره این یکی رو انتخاب میکنم، موقعیتش که اوکیه. حالا رینگ به این با کنترل پی پرنت بشه. دیسک اون حرکت اضافه‌ای که میکنه بعد از پرنت شدن برمیگرده سر جاش. به خاطر همینم من بهش اهمیتی نمیدم، چون وقتی پرنتش میکنم تابع موقعیت این میشه. پس همشون در یک محور قرار میگیرن. اونجایی که اصرار داشتم مثلا این چرخا توی یه فضا باشه، حالا ببینید یک دایره جلوتر از اون یکی تبو میزنم و میام اینجا. ببینید این خطه برام مهمه ها، اصلا اون یکی مهم نیست. میارم و الان دو تا دایره رو در یک راستا قرار دادم. پس جفتشون اگر انتخاب کنم به سمت جلو بیارم، کاملا مطمئنم در یک راستا هستن. همین راحتی. خب بریم سراغ چرخ آخر. اینم انتخابش بکنم. اولا که اینو بگیریم، بیایم ترانسفورمیشن، اینو بهش بدیم، اکستراپولیت، لوکال لوکیشن منفی 1.86 که به دست آوردم، روتیشن حول محور وای و 360 درجه. حالا شما همین حرکت ریزه رو میگم، شما بیا به این پرنت شو، پس برمیگرده سر جاش. ABS به این پرنت بشه، این یکی هم بهش پرنت بشه. حالا وقتی اینم به سمت جلو میره همه چیز تمام. پس اینجوری تونستیم هر 4 تا چرخ رو ردیف کنیم. خب حالا 2 تا کار مهم دیگه مونده که باید
اینجا انجام بدیم برامون اهمیت داره. یکی نامگذاریه. ببینید دیگه این چرخ ها رو ما دیگه با جزئیاتش کاری نداریم، دیگه کارمون با این دایره هاست. پس اگر بیام اینجا پیداشون کنم نوشته بیزیر سیرکل، خب این که نشد که، باید اینا رو براشون اسم گذاری بکنیم. خب میام انتخابش میکنم، این یکی میشه چرخ پشت سر شاگرد. پس میتونید کلمه ویل رو بذارید، حالا یه پس و پیشی داره دیگه، میگم right، ببخشید rear right، با دوتا آرک میزنید یعنی پشت سمت راست، یا آندرلاین ویل آندرلاین CR همون معنی کنترلر رو میده. خب این الان دیگه برای خودش اسم داره. این اسم بعداً موقع انیمیشن آنچنان به دادتون میرسه تو داپشیت و این گراف ادیتور اینجور جاها که فکرش هم نمیتونید بکنید. خب میام این طرف، بعد روی این دابل کلیک همونو پیست میکنم، یکی میشه real left یعنی پشت سمت چپ. خب میام جلو روش دابل کلیک میکنم، همونو پیست میکنم، میشه front left FL. حالا بیایم این طرف، اینم میشه front right FR. پس FR controller، یکی میشه rear right rear left front right اینجوری. پس این قصه اول که نامگذاری برامون مهم بود و حرکت آخر این ویدیو. ببینید این کنترلرها صرفاً فقط دارن به سمت جلو رو محور وای حرکت میکنن و هیچ قصه دیگری باهاشون نداریم. تهش اینه که اینها که تابع اینان یعنی تابع جلویی ها میشن، این دیگه حرکتش اینه آقا، این به سمت مثلا رو محور وای به سمت جلو بیاد. تهش اینه که یه روتیتی رو محور زدا به چپ یا به راست داشته باشه. این دیگه ته حرکتش اینه دیگه. پس یعنی روتیت زد و لوکیشن وای این تو کار میکنه، اونای دیگه باید همه غیر فعال شن. یعنی وقتی من روتیت رو میزنم ببینید این نباید اینطوری برای خودش سکندری بزنه، یا وقتی میخوام جا به جا بکنم این نباید اصلا توی محور X یا چی، یا اصلا اسکیلشون به هیچ عنوان نباید دست بخوره. ما باید اینها رو لاکشون بکنیم و فقط اون یکی دوتا اتریبیوتی که لازمن. این کارو چجوری انجام بدید؟ خیلی ساده است. چه از اینجا یه سری قفل اینجا گذاشته، این قفلا رو که بزنید اون محوری که نمیخواید رو میره همه رو لاک میکنه. حالا نگاه کنید، من جی رو که بزنم دستم و هر جا ببرم، این چون فقط صرفا محور وای براش باز هست فقط داره تو اون جا به جا میشه. و اگر روتیت رو بزنم ببینید هر کاریش بکنم فقط داره حول زدا برای خودش چپ و راست میره. اوکی؟ پس این مرحله آخره که حتما روی کنترلراتون دیگه همه کارشو کردید، اسم گذاری کردید، اضافه ها رو همه رو لاک بکنید. و این خوبی که داره میدونید چیه؟ وقتی ست کی میزنید یا از آتو کی استفاده میکنید بعدن تو گراف ادیتور صرفا مثلا این اسم FL Wheel CR فقط دو تا اتریبیوتش اونجا ست کی خورده، لوکیشن Y و روتیت Z. دیگه باقی تو اون لیست نیستش که اون همه گراف بخواد شما رو اذیت بکنه یا اون همه نوت توی داپشیت بخواد شما رو اذیت بکنه. خیلی مهمه از این فرصت من استفاده کنید. من همه رو لاک میکنم، اون دوتایی که میخوام رو آنلاک میکنم. این روش سریع تره. دوباره اینا رو میگیرم، همه رو لاک میکنم، اون دوتا آنلاک، تستش هم بگیرید. سرعت دیگه یه وقت آدم اشتباه میکنه. اینم از این. و آخرین مرحله ما اینجا توی این ویدیو انجام میشه. خب این قصه یکی از اون گفتم 3 تا فانکشنیه که روی چرخ ها باید میدادیم که انجامش دادیم و اینها نگاه کنید حول وای که حرکت میکنن دارن میچرخن و توی این چرخش ABS ها فیکسن. از جلو که بریم اون تیکه هم فیکسه، چرخ ها دیگه از مدار خارج شده و همه اتفاقات روی کنترل ریگ هامون هستش. جلسه بعدی که انشالله بیایم
اونجا با هم میریم روی فانکشن های دیگه چرخ کار میکنیم به اون حالت ریالیزمش روش اتفاق بیفته. دوباره توش کلی نکته و داستان جدید داره. امیدوارم که اینا براتون مفید باشه، به درتون بخوره و ممنون میشم که لایک و سابسکرایب یادتون نره. به بقیه هم معرفی کنید که از این اطلاعات استفاده بکنن و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدارتون.